لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به علیم. گز به نیکوکاری نمی رسید تا از آنچه دوست دارید انفاق کنید و آنچه انفاق می کنید بیشک خداوند به آن آگاه است. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. همه غذاها بر بنی اسرائیل حلال بود مگر آنچه پیش از نزول تورات اسرائیل بر خود حرام کرده بود. بگو اگر راست میگویید تورات را بیاورید و آن را بخوانید. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. پس کسی که بعد از این بر خدا دروغ بندد آنانند که ستمکارند. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. او خدا راست گفت، پس از آیین ابراهیم که یکتاپرست و حقگرا بود و از مشرکان نبود پیروی کنید. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. به راستی نخستین خانه ای که برای عبادت مردم قرار داده شده همان است که در مکه است که پربرکت و مایه هدایت جهانیان است. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. در آن نشانه‌های روشن از جمله مقام ابراهیم است و هر کس داخل آن حرم شود در امان خواهد بود و برای خدا حج خانه کعبه بر مردم واجب است، البته کسانی که توانایی رفتن به سوی آن دارند و هر کس کفر ورزد بیشک خداوند از جهانیان بی‌نیاز است. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. بگو ای اهل کتاب چرا به خدا کفر می‌ورزید حال آنکه خداوند بر آنچه می‌کنید گواه است. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. بگو ای اهل کتاب چرا کسی را که ایمان آورده است از راه خدا باز می‌دارید و می‌خواهید آن راه را کج نشان دهید در حالی که شما به راستی آن گواه هستید و خداوند از آنچه می‌کنید غافل نیست. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. ای کسانی که ایمان آورده اید
اگر از گروهی از اهل کتاب اطاعت کنید شما را بعد از ایمانتان به کفر برمیگردانند. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. گونه ممکن است شما کافر شوید در حالی که آیات خدا بر شما خوانده می شود و پیامبر او در میان شماست و هر کس که به خدا تمسک جوید قطعاً به راه راست هدایت شده است. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ای کسانی که ایمان آورده اید از خداوند آنگونه که شایسته ترسیدن از اوست بترسید و نمیرید مگر اینکه مسلمان باشید. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. و همگی به ریسمان خدا چنگ زنید و پراکنده نشوید و نعمت خدا را بر خود یاد کنید آنگاه که دشمنان یکدیگر بودید پس میان دلهای شما الفت داد آنگاه به فضل نعمت او برادر یکدیگر شدید و شما بر لبه گودالی از آتش بودید او شما را از آن نجات داد. این گونه خداوند آیات خود را برای شما روشن می سازد باشد که شما راه یابید. ولتکن منکم امة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. و باید از میان شما گروهی باشند که مردم را به نیکی دعوت کنند و به کار شایسته وادارند و از زشتی باز دارند و آنانند که رستگارند. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظیم. و مانند کسانی نباشید که پراکنده شدند و اختلاف کردند پس از آنکه دلایل روشن برایشان آمد و اینان برایشان عذاب بزرگی است. یوم تبیض وجوه و تسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. روزی که چهره‌های سفید و چهره‌های سیاه می‌گردد اما آنها که چهره‌هایشان سیاه شده به آنان گفته می‌شود آیا بعد از ایمانتان کافر شدید؟ پس به سبب آنچه کفر می‌ورزیدید عذاب را بچشید. و اما الذين بيضت وجوههم ففي رحمة الله
ففي رحمة الله هم فيها خالدون. و اما آنها که چهره‌هایشان سفید شده است در رحمت خدا خواهند بود، آنان در آن جاویدانند. تلك آیات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. اینها آیات خداست که آن را به حق بر تو می‌خوانیم و خداوند هیچگاه ستمی برای جهانیان نمی‌خواهد. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. چه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن خداست و همه کارها به سوی خدا بازگردانده می شود. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. شما بهترین امتی هستید که برای مردم پدیدار شده اید. امر به معروف می کنید و نهی از منکر می نمایید و به خدا ایمان دارید. و اگر اهل کتاب ایمان می آوردند قطعاً برایشان بهتر بود. برخی از آنان مؤمنند و بیشتر آنان فاسق و نافرمانند. لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون. اهل کتاب هرگز به شما زیانی نخواهند رسانید جز آزاری اندک، و اگر با شما بجنگند به شما پشت خواهند کرد، سپس یاری نمی شوند. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. هر کجا یافته شوند مهر ذلت و خواری بر آنان زده شده است، مگر آنکه در پناه امان خدا و امان مردم باشند و به خشمی از خدا گرفتار شده اند و مهر بیچارگی بر آنها زده شده. این بدان سبب بود که به آیات خدا کفر می‌ورزیدند و پیامبران را به ناحق می‌کشتند، و نیز این سزا به خاطر آن بود که نافرمانی کردند و از حدود الهی تجاوز می‌نمودند. لیسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون. ولی همه آنان یکسان نیستند. از اهل کتاب گروهی هستند که درست کردارند، در دل شب در حالی که به نماز ایستاده اند آیات خدا را می‌خوانند. یؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. به خدا و روز قیامت ایمان دارند و امر به معروف می کنند
و از کار زشت و منکر باز می‌دارند و در انجام کارهای نیک می‌شتابند و آنان از شایستگانند. وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. و هر کار نیکی انجام دهند هرگز کفران نخواهد شد و خدا به حال پرهیزگاران آگاه است. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بیگمان کسانی که کافر شدند هرگز اموالشان و فرزندانشان چیزی از عذاب خدا را از آنان دفع نخواهد کرد و آنان اهل آتشند، آنها در آن جاودانه خواهند بود. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. مثل آنچه کافران در این زندگی دنیا انفاق می کنند همانند بادی است که در آن سرمای سخت و سوزانی است که به کشتزار قومی که بر خود ستم کرده اند برسد و آن را نابود سازد. خدا به آنها ستم نکرده بلکه آنها خود بر خویشتن ستم کرده اند. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ای کسانی که ایمان آورده اید از غیر خودتان دوست و محرم اسرار نگیرید. آنها از هیچ نابکاری در حق شما کوتاهی نمی کنند. آنها دوست دارند که شما در رنج و زحمت باشید. به راستی دشمنی از دهان و زبانشان آشکار شده است و آنچه سینه هایشان پنهان می دارد بزرگتر است. بیشک ما آیات و نشانه ها را برای شما بیان کردیم اگر اندیشه کنید. ها انتم اولائی تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. هان شما کسانی هستید که آنها را دوست می‌دارید در حالی که آنها شما را دوست ندارند و شما به همه کتاب‌های آسمانی ایمان دارید و آنها به کتاب شما ایمان ندارند و چون با شما ملاقات می کنند میگویند ایمان آورده ایم و هنگامی که تنها می شوند از شدت خشم بر شما سر انگشتان خود را به دندان می گزند. بگو به خشم خود بمیرید، بیگمان خداوند به راز درون سینه ها آگاه است. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها
وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطٌ. اگر به شما نیکی و خوشی برسد آنها را ناراحت می کند و اگر به شما بدی و گزندی برسد بدان خوشحال می شوند و اگر شما صبر کنید و پرهیزگاری نمایید مکر و نیرنگشان هیچ زیانی به شما نمی رساند. بیشک خداوند به آنچه می کنند احاطه دارد. وَإِذْ غَدَوْتَ مِنْ أَهْلِكَ تُبَوِّئُ الْمُؤْمِنِينَ مَقَاعِدَ لِلْقِتَالِ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. و به یاد آور زمانی را که در جنگ احد بامدادان از میان خانواده خود بیرون آمدی و مؤمنان را برای جنگیدن در مواضعی می گماردی و خداوند شنوای داناست. إِذْ هَمَّ الطَّائِفَتَانِ مِنْكُمْ أَنْ تَفْشَلَا وَاللَّهُ وَلِيُّهُمَا وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. نیز به یاد آور هنگامی که دو گروه از شما خواستند که سستی ورزند و خداوند یاور آنها بود و مؤمنان باید تنها بر خدا توکل کنند. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. و بیگمان خداوند شما را در جنگ بدر یاری کرد در حالی که شما ناتوان بودید. پس از خدا بترسید باشد که سپاسگزاری نمایید. إِذْ تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَنْ يَكْفِيَكُمْ أَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ ب3,000 مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُنْزَلِينَ. آنگاه که به مؤمنان می گفتی آیا شما را کافی نیست که پروردگارتان شما را با 3,000 فرشته که از آسمان فرود می آیند یاری کند؟ بلی إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5,000 من الملائكة مسومين. آری اگر صبر کنید و پرهیزگاری نمایید و دشمن با همین جوش و خروش سراغ شما بیاید پروردگارتان شما را با 5,000 فرشته نشاندار یاری خواهد کرد. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. و خداوند آن را جز مژده‌ای برای پیروزی شما قرار نداد تا بدین وسیله دلهای شما بدان آرامش گیرد وگرنه نصر و پیروزی جز از جانب خداوند توانمند و حکیم نیست. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. تا گروهی از کسانی را که کافر شده اند هلاک و نابود کند یا آنان را خوار و مغلوب نماید آنگاه مأیوس و ناامیدانه بازگردند. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. هیچ چیز از کار بندگان در دست تو نیست. یا خداوند توبه آنان را میپذیرد و آنان را میبخشاید یا عذابشان میکند زیرا آنان ستمکارند.
ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحیم. و آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن خداست. هر کس را که بخواهد می آمرزد و هر کس را بخواهد عذاب می کند و خداوند آمرزنده مهربان است. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. ای کسانی که ایمان آورده اید، ربا را چند برابر نخورید و از خدا بترسید تا رستگار شوید. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. و از آتشی که برای کافران آماده شده است بترسید. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. و خدا و پیامبر را اطاعت کنید تا مورد رحمت قرار گیرید. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. و به سوی آمرزش پروردگارتان و بهشتی که پهنای آن به قدر آسمان ها و زمین است و برای پرهیزگاران آماده شده است بشتابید. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. آن کسانی که در توانگری و تنگ دستی انفاق می کنند و خشم خود را فرو می برند و از مردم در می گذرند و خداوند نیکوکاران را دوست می دارد. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. و کسانی که چون مرتکب کار زشتی شوند یا بر خود ستم کنند خدا را به یاد می آورند، پس برای گناهانشان آمرزش می خواهند و چه کسی جز خدا گناهان را می آمرزد و به آنچه کرده اند در حالی که می دانند که گناه است پافشاری و اصرار نمی کنند. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. آنها پاداششان آمرزشی از جانب پروردگارشان و باغهایی است که از زیر درختان آن جویها جاری است، جاودانه در آن میمانند و پاداش نیکوکاران و اهل عمل چه خوب است. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. بیشک پیش از شما ملت‌هایی و سنت‌هایی گذشته است، پس در زمین گردش کنید و ببینید سرانجام تکذیب کنندگان چگونه است. هذا بيان
للناس وهدى وموعظة للمتقين. این قرآن بیانی است برای مردم و هدایت و اندرزی برای پرهیزگاران است. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. و سست نشوید و اندوهگین نگردید و شما برتر هستید اگر مؤمن باشید. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. اگر در روز احد به شما زخم و آسیبی رسید، به راستی به آن گروه زخم و آسیبی همانند آن رسید و ما این روزهای شکست و پیروزی را در میان مردم می‌گردانیم و تا خداوند افرادی را که واقعا ایمان آورده اند معلوم بدارد و از میان شما شاهدانی بگیرد و خداوند ستمکاران را دوست نمی‌دارد. وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ. و تا خداوند کسانی را که ایمان آورده اند پاک و خالص گرداند و کافران را نابود سازد. ام حسبتم ان تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. آیا پنداشتید که به بهشت داخل می شوید در حالی که خداوند هنوز مجاهدان از شما معلوم نداشته و صابران را مشخص و جدا نساخته است؟ وَلَقَدْ كُنْتُمْ تَمَنَّوْنَ الْمَوْتَ مِنْ قَبْلِ أَنْ تَلْقَوْهُ فَقَدْ رَأَيْتُمُوهُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. و به راستی شما مرگ و شهادت را پیش از آن که با آن روبرو شوید آرزو می کردید، پس آن را دیدید در حالی که به آن نگاه می کردید. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. و محمد جز فرستاده‌ای نیست که به راستی پیش از او نیز فرستادگانی بوده اند و گذشتند. آیا اگر بمیرد یا کشته شود شما به عقب می گردید؟ و هر کس به عقب باز گردد هرگز به خدا زیانی نمی رساند و به زودی خداوند سپاسگزاران را پاداش می دهد. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. و هیچ کسی جز به فرمان خدا نمی میرد. سرنوشتی است معین و مشخص شده و هر کس که پاداش این دنیا را بخواهد از آن به او می دهیم و هر کس که پاداش آخرت را بخواهد از آن به او می دهیم و به زودی سپاسگزاران را پاداش خواهیم داد. وَكَأَيٍّ مِّن نَّبِيٍّ
قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. و چه بسیار پیامبرانی که همراه او توده های انبوه مردان خدایی نبرد کردند، آنها هیچگاه در برابر آنچه در راه خدا بدیشان رسید سستی نورزیدند و ناتوان نشدند و زبونی نشان ندادند و تسلیم دشمن نشدند و خداوند شکیبایان را دوست دارد. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. و سخن آنان جز این نبود که گفتند پروردگارا گناهان ما را بیامرز و از زیاده روی ما در کار من بر ما بیامرز و گامهای ما را استوار بدار و ما را بر گروه کافران پیروز گردان. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. پس خداوند پاداش این دنیا و پاداش نیک آخرت را به آنها عطا کرد و خداوند نیکوکاران را دوست دارد. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. ای کسانی که ایمان آورده اید، اگر از کسانی که کافر شده اند اطاعت کنید شما را به کفر برمیگردانند، آنگاه زیان دیده برمیگردید. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. بر کافران تکیه نکنید، بلکه خداوند یاور و مولای شماست و او بهترین یاری دهندگان است. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. به زودی در دلهای کسانی که کافر شدند بیم و ترس خواهیم افکند، به خاطر اینکه چیزی را شریک خدا قرار داده اند که هیچ گونه دلیلی بر حقانیت آن نازل نکرده است و جایگاه آنها آتش است و جایگاه ستمکاران چه بد است. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. و به راستی خداوند وعده خود را با شما در جنگ احد تحقق بخشید، آنگاه که در آغاز جنگ به فرمان او آنان را می کشتید تا اینکه سست شدید و در کار جنگ و جمع آوری غنیمت با یکدیگر به نزاع پرداختید و بعد از آنکه آنچه را دوست می داشتید از پیروزی بر دشمن به شما نشان داد نافرمانی کردید
بعضی از شما خواهان دنیا بود و بعضی خواهان آخرت. سپس برای آنکه شما را آزمایش کند از تعقیب آنان منصرفتان کرد و پیروزی شما به شکست انجامید و از معصیت و تقصیر شما که نافرمانی از دستور پیامبر بود درگذشت و خداوند نسبت به مؤمنان فضل و بخشش دارد. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. و بیاد آورید هنگامی را که در حال گریز از کوه بالا می رفتید و به هیچ کس توجه نمی کردید و پیامبر از پشت سرتان شما را صدا می زد. پس خداوند با غم و اندوهی در پی غم و اندوهی دیگر به شما سزا داد. این بدین خاطر بود که بر آنچه از دست داده اید و بر آنچه به شما رسیده است اندوهگین نشوید و خداوند از آنچه می کنید آگاه است. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. پس بعد از آن غم و اندوه آرامشی به صورت خواب سبکی بر شما فرو فرستاده که گروهی از شما را فرا گرفت و گروهی دیگر در فکر جان خود بودند و درباره خدا گمانهای ناروا و باطل همچون گمانهای زمان جاهلیت داشتند. می گفتند آیا چیزی از نصرت و پیروزی نصیب ما می شود؟ بگو همه کارها به دست خداست. آنها چیزی را در دلهایشان پنهان می دارند که برای تو آشکار نمی سازند. می گویند اگر ما را در این کار اختیاری بود در اینجا کشته نمی شدیم. بگو اگر شما در خانه های خود هم بودید کسانی که کشته شدن بر آنان نوشته شده بود قطعاً به قتلگاه های خود بیرون می آمدند و اینها برای این است که خداوند آنچه را در سینه هایتان پنهان دارید بیازماید و آنچه را در دلهایتان است خالص و پاک گرداند و خداوند به راز درون سینه ها آگاه است. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
به راستی کسانی از شما که در روز برخورد دو گروه فرار کردند، در حقیقت شیطان آنان را به سبب بعضی از کردار و گناهانی که مرتکب شده بودند بلغزانید و قطعا خداوند از آنان درگذشت. بیگمان خداوند آمرزنده بردبار است. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ای کسانی که ایمان آورده اید، مانند کسانی نباشید که کفر ورزیدند و درباره برادرانشان چون به سفر رفتند و مردند یا در جنگ شرکت کردند و کشته شدند گفتند اگر آنها نزد ما بودند نمی مردند و کشته نمی شدند، تا خداوند این گفتار را حسرتی در دلهایشان قرار دهد و خداوند زنده می کند و می میراند و خداوند به آنچه انجام می دهید بیناست. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. و اگر در راه خدا کشته شوید یا بمیرید، بیگمان آمرزش و رحمت از جانب خدا از آنچه آنها جمع می کنند بهتر است. ولئن متم او قتلتم لإلی الله تحشرون. و اگر بمیرید یا کشته شوید قطعاً به سوی خدا محشور می شوید. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. پس به سبب رحمت الهی است که تو با آنان نرم خو و مهربان شدی، و اگر تند خو و سخت دل بودی قطعا از اطراف تو پراکنده می شدند. پس از آنان درگذر و برایشان آمرزش بخواه و در کارها با آنان مشورت کن و آنگاه که تصمیم گرفتی بر خدا توکل کن، زیرا که خداوند توکل کنندگان را دوست می دارد. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون. اگر خداوند شما را یاری کند هیچ کس بر شما پیروز نخواهد شد، و اگر شما را به خود واگذارد پس چه کسی بعد از او شما را یاری خواهد کرد؟ و مؤمنان باید تنها بر خدا توکل کنند. وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. و هیچ پیامبری را نسزد که خیانت کند، و هر کس خیانت کند روز قیامت با آنچه خیانت کرده بیاید، سپس به هر کس آنچه را کسب کرده است از نیکی یا بدی به طور کامل پاداش یا سزا داده می شود و به آنان ستم نخواهد شد. افمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم
وبئس المصير. آیا کسی که خوشنودی خدا را پیروی می کند همانند کسی است که به خشم خدا دچار گردد و جایگاه او جهنم است و آنچه بد جایی است؟ هم درجات عند الله والله بصیر بما یعملون. هر یک از ایشان درجاتی در نزد خدا دارند و خداوند به آنچه می کنند بیناست. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. به راستی که خداوند بر مؤمنان منت نهاد هنگامی که در میان آنان پیامبری از خودشان برانگیخت که آیات او را بر آنها می‌خواند و پاکیزه‌شان می‌دارد و به آنان کتاب و حکمت می‌آموزد و اگرچه پیش از آن در گمراهی آشکاری بودند. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. آیا هنگامی که مصیبتی در جنگ احد به شما رسید در حالی که 2 برابر آن را در جنگ بدر به کافران رسانده بودید گفتید این مصیبت از کجاست؟ بگو آن از جانب خودتان است، بیگمان خداوند بر هر چیز تواناست. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين. چه در روز احد، روزی که 2 گروه مؤمنان و کافران با هم برخورد کردند به شما رسید به فرمان خدا بود و برای این بود که مؤمنان را معلوم بدارد. وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما يكتمون. و کسانی که نفاق ورزیدند معلوم بدارد و به ایشان گفته شد بیایید در راه خدا بجنگید یا دفاع کنید. گفتند اگر میدانستیم جنگی روی خواهد داد مسلماً از شما پیروی می کردیم. آنان در آن هنگام به کفر نزدیکتر بودند تا به ایمان. به زبان خیش چیزی میگویند که در دلهایشان نیست و خدا به آنچه کتمان میکنند آگاه تر است. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. کسانی که خود در خانه نشستند و درباره برادران خود گفتند اگر آنها از ما پیروی می کردند کشته نمی شدند. بگو اگر راست می گویید پس مرگ را از خودتان دور سازید. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. و هرگز کسانی را که در راه خدا کشته شده اند مرده مپندار،
بلکه زنده اند، نزد پروردگارشان روزی داده می شوند. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. به آنچه خداوند از فضل و کرم خود به ایشان داده است شادمانند و به کسانی که هنوز به آنها نپیوسته اند خوشبختند که نه بیمی بر آنهاست و نه اندوهگین میشوند. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. به نعمت و فضل خدا شادمانند و اینکه میبینند خداوند پاداش مؤمنان را ضایع نمی کند. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. کسانی که دعوت خدا و پیامبر را پس از آن که در میدان احد به آنان زخم و جراحت رسید اجابت کردند و برای تعقیب مشرکان به سوی حمراء الاسد رفتند، برای کسانی از آنها که نیکی و پرهیزگاری کردند پاداش بزرگی است. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. کسانی که مردم به آنان گفتند مردم برای جنگ با شما گرد آمده اند پس از آنها بترسید، این سخن بر ایمانشان افزوده و گفتند خدا ما را بس است و بهترین حامی است. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظیم. پس به نعمت و فضل خداوند از میدان جنگ بازگشتند، هیچ آسیبی به آنان نرسید و خوشنودی خدا را پیروی کردند و خداوند دارای فضل و بخشش بزرگی است. انما ذلكم الشیطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. در حقیقت این شیطان است که دوستانش را میترساند، پس اگر ایمان دارید از آنها نترسید و از من بترسید. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. و کسانی که در یاری کفر شتاب می کنند تو را اندوهگین نسازد، یقینا آنها هرگز زیانی به خداوند نمی رسانند. خداوند می خواهد که بهره‌ای برای آنان در آخرت قرار ندهد و برای آنها عذاب بزرگی است. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. به راستی کسانی که کفر را به بهای ایمان خریدند هرگز به خدا زیانی نمیرسانند و
و برای آنها عذاب دردناکی است. لا يحسبن الذين كفروا انما نملي لهم خير لانفسهم انما نملي لهم ليزدادوا اثما ولهم عذاب مهین. و کسانی که کافر شدند مپندارید که به آنان مهلت می‌دهیم برایشان بهتر است. ما فقط به آنها مهلت می‌دهیم تا بر گناه خود بیفزایند و برای آنها عذاب خار کننده است. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. چون این نبود که خداوند مؤمنان را به این حالی که شما بر آن هستید واگذارد تا آنکه پلید را از پاک جدا سازد، و چون این نبود که خداوند شما را از غیب آگاه کند، ولی خداوند از میان فرستادگانش هر کس را بخواهد برمیگزیند. پس به خدا و فرستادگانش ایمان بیاورید و اگر ایمان بیاورید و تقوا پیشه کنید پاداش بزرگی برای شماست. لا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبیر. و کسانی که به آنچه خداوند از فضل خیش به آنان داده بخل می‌ورزند گمان نکنند که آن بخل برای آنان خیر است، بلکه برای آنها شر است. به زودی آنچه را که نسبت به آن بخل ورزیدند روز قیامت طوق گردنشان می شود و میراث آسمان ها و زمین از آن خداست و خداوند به آنچه می کنید آگاه است. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. راستی که خداوند سخن کسانی را که گفتند خدا فقیر است و ما بی نیازیم شنید. به زودی آنچه را گفتند و به ناحق کشتن پیامبران را خواهیم نوشت و میگوییم بچشید عذاب سوزان را. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. این عقوبت به خاطر چیزی است که دستهای شما از پیش فرستاده است، وگرنه خداوند هرگز به بندگان خود ستمگر نیست. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. کسانی که گفتند خداوند با ما عهد و پیمان بسته که به هیچ پیامبری ایمان نیاوریم
تا برای ما قربانی بیاورد که آتش آن را بخورد، بگو قطعا پیامبرانی پیش از من برای شما آمدند با معجزه ها و دلایل روشن و آنچه را گفتید برای شما آوردند، پس اگر راست میگویید چرا آنها را کشتید؟ فَإِن كَذَّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ جَاءُوا بِالْبَيِّنَاتِ وَالزُّبُرِ وَالْكِتَابِ الْمُنِيرِ. پس اگر تو را تکذیب کردند غمگین مباش، پیامبرانی هم که پیش از تو دلایل روشن و نوشته ها و کتاب روشن آورده بودند تکذیب شدند. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. هر کس چشنده مرگ است و همانا روز قیامت پاداش هایتان به طور کامل به شما داده می شود. پس هر که از آتش دوزخ دور داشته شد و به بهشت در آورده شد قطعا رستگار شده است و زندگی دنیا چیزی جز مایه فریب نیست. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. قطعاً در اموالتان و جانهایتان آزمایش می‌شوید و از کسانی که پیش از شما به آنها کتاب آسمانی داده شده است و نیز از کسانی که شرک ورزیدند سخنان آزار دهنده بسیاری خواهید شنید و اگر صبر کنید و تقوا پیشه سازید بدانید که این از کارهای مهم و سترگ است. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. و بیاد بیاورید هنگامی را که خداوند از کسانی که کتاب آسمانی به آنها داده شد پیمان گرفت که حتما آن را برای مردم بیان کنید و آن را کتمان نکنید، پس آن عهد را پشت سر خود انداختند و به بهای کمی فروختند. چه بد است آنچه می‌خرند. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. گمان مبر کسانی که به آنچه کرده اند خوشحال می شوند و دوست دارند به آنچه نکرده اند ستوده شوند. قطعاً گمان مبر از عذاب الهی نجات و رهایی یابند، بلکه برای آنها عذاب دردناکی است. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدیر. و فرمان روایی آسمان ها و زمین از آن خداست و خداوند بر هر چیزی تواناست.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. به راستی در آفرینش آسمان ها و زمین و آمد و رفت شب و روز نشانه های آشکاری برای خردمندان است. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. کسانی که خدا را در حال ایستاده و نشسته و بر پهلوی خیش یاد می کنند و در آفرینش آسمان ها و زمین می اندیشند و می گویند پروردگارا اینها را بیهوده نیافریده ای، منزهی تو، پس ما را از عذاب آتش نگاه دار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من انصار. پروردگارا کسی را که تو به آتش دوزخ درآوری یقینا او را خوار و رسوا کرده ای و برای ستمکاران یاورانی نیست. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. پروردگارا ما شنیدیم که ندا دهنده ای به ایمان فرا می‌خواند که به پروردگار خود ایمان بیاورید، پس ایمان آوردیم. پروردگارا پس گناهان ما را ببخش و بدیهای ما را بپوشان و ما را با نیکان بمیران. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. پروردگارا آنچه را که بر زبان فرستادگانت به ما وعده داده ای به ما عطا کن و ما را در روز قیامت رسوا مگردان، به درستی که تو خلاف وعده نمی کنی. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. پس پروردگارشان دعای آنان را اجابت کرد و فرمود من عمل هیچ عمل کننده ای از شما را زن باشد یا مرد تباه و ضایع نمی کنم. برخی از برخ دیگرید و هم نوعید. پس کسانی که هجرت کردند و از خانه های خود رانده شدند و در راه من آزار دیدند و جنگیدند و کشته شدند، قطعا گناهانشان را می بخشم و آنان را به باغهای بهشتی
که از زیر درختان آن نهرها جاری است در می آورم. این پاداشی است از جانب خود و پاداش نیکو تنها نزد خداست. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد رفت و آمد کافران در شهرها تو را نفریبد. متاع قلیل ثم مأواهم جهنم و بئس المهاد. این متاع ناچیزی است، پس جایگاهشان دوزخ است و چه بد جایگاهی است. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. ولی کسانی که از پروردگارشان ترسیدند برای آنها باغ‌هایی است که از زیر درختان آن نهرها جاری است، جاودانه در آن میمانند. این پذیرایی از جانب خداست و آنچه در نزد خداوند است برای نیکوکاران بهتر است. وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَمَنْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْهِمْ خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. و از اهل کتاب کسانی هستند که به خدا و آنچه بر شما نازل شده و آنچه بر خودشان نازل شده ایمان دارند و در برابر فرمان خدا خاشع و فروتنند و آیات خدا را به بهای ناچیزی نمی فروشند. اینانند که پاداششان را در نزد پروردگارشان خواهند داشت. بیگمان خداوند سریع الحساب است. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. ای کسانی که ایمان آورده اید، صبر کنید و دیگران را به صبر و شکیبایی فراخوانید و مرزها را نگهبانی کنید و از خدا بترسید، شاید رستگار شوید. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ای مردم، از پروردگارتان بترسید، آن کسی که شما را از یک تن آفرید و همسرش را نیز از او آفرید و از آن دو مردان و زنان بسیاری پراکنده کرد و از خدایی که به نام او از همدیگر درخواست می کنید و همچنین از گسستن پیوند خویشاوندی بپرهیزید. بیگمان خداوند همواره بر شما مراقب است. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى
لكم إنه كان حوبا كبيرا. و به یتیمان اموالشان را بدهید و اموال ناپاک خود را با اموال پاک یتیمان عوض نکنید و اموال آنان را همراه اموال خودتان با مخلوط کردن نخورید، به راستی که این گناه بزرگی است. وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانكِحُوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. و اگر ترسیدید که در حق دختران یتیم نتوانید عدالت را رعایت کنید، از ازدواج با آنها صرف نظر کنید و با زنانی دیگر که مورد پسند شماست 2 و 3 4 ازدواج کنید. پس اگر بیم دارید که نتوانید عدالت کنید، به یک زن یا به آنچه از کنیزان که مالک آنهایید اکتفا نمایید. این کار نزدیکتر است به این که ستم نکنید. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. و مهریه زنان را به عنوان هدیه با طیب خاطر به آنان بدهید، پس اگر آنان چیزی از آن را با رضایت خاطر به شما بخشیدند، آن را حلال و گوارا بخورید. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. و اموال خود را که خداوند آن را وسیله قوام شما قرار داده است به سفیهان و کم خردان ندهید و از آن به آنها روزی دهید و آنان را لباس بپوشانید و با آنان سخن شایسته بگویید. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا، ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف، فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. و یتیمان را بیازمایید تا وقتی که به سن ازدواج و بلوغت رسند، پس اگر در ایشان رشد کافی یافتید اموالشان را به آنان بدهید و آن را از بیم آنکه بزرگ شوند به اسراف و شتاب مخورید. و هر کس که بی نیاز است باید از گرفتن حق و زحم خودداری کند و هر کس که نیازمند است باید به طرز شایسته بخورد. پس هرگاه اموالشان را به آنها بازگرداندید برایشان گواه بگیرید و خداوند برای محاسبه کافی است. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا.
برای مردان از آنچه پدر و مادر و خویشاوندان از خود بر جای گذاشته اند سهمی است و برای زنان نیز از آنچه پدر و مادر و خویشاوندان بر جای گذاشته اند سهمی است، خواه آن مال کم باشد یا زیاد. این بهره و سهمی فرض و تعیین شده است. وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَةَ أُولُو الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينُ فَارْزُقُوهُم مِّنْهُ وَقُولُوا لَهُمْ قَوْلًا مَّعْرُوفًا. و هرگاه خویشاوندان و یتیمان و مستمندان بر تقسیم میراث حاضر شدند، چیزی از آن اموال به آنان بدهید و با آنان به طور شایسته و نیک سخن بگویید. وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا خَافُوا عَلَيْهِمْ فَلْيَتَّقُوا اللَّهَ وَلْيَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا. و کسانی که اگر فرزندان ناتوانی پس از خود بر جای بگذارند بر آینده آنان میترسند، باید از ستم درباره یتیمان مردم نیز بترسند. پس باید که از خدا بترسند و سخنی سنجیده و درست بگویند. إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. بیگمان کسانی که اموال یتیمان را به ستم میخورند جز این نیست که آتش را در شکم خود فرو میبرند و میخورند و به زودی به آتشی برافروخته درآیند. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق 2 فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. خداوند درباره فرزندانتان به شما سفارش می کند. سهم پسر چون سهم 2 دختر است. پس اگر دختر بیش از 2 دختر باشند 2/3 ترکه بهره ایشان است و اگر 1 دختر باشد نیمی از ترکه از آن اوست و برای هر یک از پدر و مادر وی 1/6 از ترکه می باشد در صورتی که میت فرزندی داشته باشد. پس اگر فرزندی نداشته باشد و تنها پدر و مادرش از او ارث برند برای مادرش 1/3 است و اگر او برادرانی داشته باشد سهم مادرش 1/6 است. پس از انجام وصیتی است که او به آن سفارش کرده و بعد از ادای دین است. شما نمیدانید پدرانتان و فرزندانتان کدام یک برای شما سودمندترند. این احکام فریضه ای از جانب خداست و بیگمان خداوند دانای حکیم است. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد
فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار وصية من الله والله علیم حلیم. برای شما نصف ترکه همسرانتان است اگر آنها فرزندی نداشته باشند و اگر فرزندی داشته باشند 1/4 ترکه از آن شماست پس از انجام وصیتی که به آن سفارش کرده اند و بعد از ادای دین است. و برای زنان شما 1/4 ترکه شماست اگر شما فرزندی نداشته باشید پس اگر فرزندی داشته باشید 1/8 از ترکه شما از آن آنهاست بعد از انجام وصیتی که به آن سفارش کرده اید و بعد از ادای دین. و اگر مرد یا زنی که از او ارث میبرند کلاله باشد و برای او برادر یا خواهر باشد پس برای هر یک از آن دو 1/6 است. و اگر آنها بیش از این باشند در 1/3 شریکند پس از انجام وصیتی که به آن سفارش شده و بعد از ادای دین به شرط آنکه زیانی به ورثه نرساند. این حکم و سفارش خداست و خداوند دانای بردبار است. تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. اینها حدود الهی است و هر کس از خدا و پیامبرش اطاعت کند وی را به باغ‌هایی در آورد که از زیر درختان آن نهرها جاری است در آن جاودانه اند و این پیروزی بزرگی است. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. و هر کس از خدا و پیامبرش نافرمانی کند و از حدود او تجاوز کند وی را در آتشی وارد می کند که جاودانه در آن خواهد ماند و برای او عذاب خار کننده است. واللاتی یأتین الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن 4 منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. و کسانی از زنان شما که مرتکب زنا می شود 4 نفر از خودتان بر آنان گواه گیرید. پس اگر گواهی دادند آنان را در خانه ها نگاه دارید تا مرگشان فرا رسد یا خدا راهی برای آنان قرار دهد.
واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما إن الله كان توابا رحیما. و از میان شما آن مرد و زنی که مرتکب آن عمل زشت میشوند آنها را آزار دهید، پس اگر توبه کردند و درست کار شدند از آنها صرف نظر کنید، زیرا خداوند توبه پذیر مهربان است. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. جز این نیست که پذیرش توبه از سوی خدا برای کسانی است که از روی جهالت و نادانی کار بدی انجام میدهند، سپس به زودی توبه میکنند. اینانند که خدا توبهشان را میپذیرد و خداوند دانای حکیم است. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك اعتدنا لهم عذابا ألیما. و برای کسانی که کارهای بد مرتکب میشوند تا وقتی که مرگ یکی از ایشان فرا رسد میگوید اکنون توبه کردم، توبه نیست. و نه برای کسانی که در حال کفر میمیرند، اینها کسانی هستند که برایشان عذاب دردناکی آماده کردیم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. ای کسانی که ایمان آورده اید، برای شما حلال نیست که از زنان به اکراه ارث برید و آنان را زیر فشار قرار ندهید تا برخی از آنچه را که به آنان داده اید پس بگیرید، مگر اینکه آنها مرتکب عمل زشت آشکاری شوند، و با آنها به طور شایسته رفتار کنید. و اگر از آنان کراهت داشتید پس چه بسا چیزی را خوش نمی دارید و خدا در آن خیر بسیار قرار می دهد. وَإِنْ أَرَدْتُمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَ زَوْجٍ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا أَتَأْخُذُونَهُ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا. و اگر خواستید همسری به جای همسر برگزینید و به یکی از آنان مال فراوانی پرداخته اید، چیزی از آن را پس نگیرید. آیا آن مال را به بهتان و گناه آشکار باز پس میگیرید؟ و کیف تأخذونه وقد افضى بعضكم الى بعض واخذن منكم میثاقا غلیظا. و چگونه آن را باز پس میگیرید در حالی که شما با یکدیگر آمیزش نموده اید و آنان از شما پیمانی محکم و استوار گرفته اند؟ ولا تنكحوا
تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبیلا. و با زنانی که پدرانتان با آنها ازدواج کرده اند ازدواج نکنید مگر آنچه زمان جاهلیت بوده و گذشته است، چرا که این کار عملی زشت و منفور و راه و روش بسیار بدی است. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما. حرام شده است بر شما مادرانتان و دخترانتان و خواهرانتان و عمه‌هایتان و خاله‌هایتان و دختران برادر و دختران خواهر و مادرانتان که به شما شیر داده اند و خواهران رضاعی شما و مادران زنانتان و دختران همسرانتان که در دامان شما پرورش یافته اند از همسرانی که با آنها همبستری کرده اید. پس اگر با آنها همبستری نکرده اید بر شما گناهی نیست. و همچنین زنان پسرانتان که از پشت و صلب خودتان هستند و نیز جمع میان دو خواهر بر شما حرام است مگر آنچه که در گذشته رخ داده باشد که خداوند آمرزنده مهربان است.